ضربه مشت آهنین یا ضربه مشتی که به خوبی سنگین و تخریبگر باشه نیازمند انجام 2 تا کاره. 1. اجرای اصولی و انتقال نیرو با تمام بدن و 2. تمرین‌های بدنسازی که به خوبی عضلات درگیر در هنگام اجرای ضربه‌های مشت رو تقویت بکنه و تمرین‌هایی که قسمت سیکن‌ها یا هر قسمت دیگه‌ای از مشتمون که می‌خوایم باهاش ضربه بزنیم رو محکم بکنه و تقویتش بکنه که وقتی ضربه میزنیم آسیب بیشتری ایجاد بشه. به هر دوتاش توی این ویدیو میپردازم و بهتون آموزش میدم که چطوری یک مشت آهنین بسازید. خب میریم اول سراغ اجرای اصولی و انتقال نیرو با تمام بدن. اگر یک رشته کار میکنید که ضربه مشت توی سبکتون متفاوت با اون نحوهی که من اجرا میکنم هست، شما با قوانین سبک خودتون اجرا بکنید. فقط از روش تمرینی که من میگم استفاده بکنید، از روش اجرایی که میگم توی اجرای ضربتون استفاده بکنید. و اگر هم هیچ رشته کار نمیکنید، برای دفاع شخصی میخواید تمرین کنید، توی قسمت‌های قبل 3 تا ضربه بوکس رو مناسب دفاع شخصی آموزش دادم که میتونید آموزشش رو ببینید و یاد بگیرید و بعد بیاید سراغ این آموزش. خب اجرای اصولی ما توی رشته‌مون اینه که دستمون مثلا توی مشت مستقیم توی آگوسوکی باز میشه به سمت هدف و سرشونمون یکم باهاش میاد داخل که باعث میشه بالا تنمون بپیچه و لگنمون هم بیاد پشت ضربه و بتونیم مشت سنگینی بزنیم. گاهی هم میریم روی پنجه پای عقب برای ضربه مشت از بغل، باز به همین شکل سرشونمون باهاش میاد داخل. حالا به روش‌های مختلفی توی سبک ما، مثلا توی کیوکوشین این ضربه اجرا میشه، به این شکل هست، به این شکل هست، توی ارتفاع‌های مختلف هست. من نکته‌های اصلیشو میگم توی اجرای اصولی. اینه که وقتی من دارم ضربه میزنم زاویه آرنجم و زیر بغلم به درستی تنظیم شده باشه مناسب با هدفم و با قسمت درستی از دستم ضربه وارد بشه. حالا اینجا هم باز سرشونه میاد داخل که باعث میشه لگنم بچرخه بیاد پشت ضربه و اگر نیاز باشه ضربم خیلی محکم باشه، پاشنه پای موافق دستم هم به سمت بیرون میچرخه تا کل بدنم بیاد پشت ضربه. اینطوری میتونم با کل بدنم انتقال نیرو رو انجام بدم. اینجا نکته طلاییش توی اجرای ضربه اومدن داخل سرشونه به همراه دسته به این شکل که باعث میشه بالا تنتون بپیچه و لگنتون هم بیاد به این شکل. ببینید لگنم هم حرکت میکنه. راز مشت سنگین تو اینه، چرخش لگن و سرشونه رو داشته باشید، مشتتون فوق العاده سنگین میشه و میتونید با وزن بدنتون ضربه رو به خوبی انتقال بدید. هم نیروی خود ضربه است، هم نیروی وزن بدنتون میاد پشتش. خب حالا اگر اون چرخش پام که گفتم اتفاق بیفته یا رفتن روی پنجه، باعث میشه که بیشتر وزنمون بیاد پشت ضربه، انتقال نیرو با تمام بدن بهتر اتفاق بیفته. برای ضربه شیتا یا آپرکات حالا توی رشته‌های مختلف هم باز به همین شکل، حالا یا میریم روی پنجه پای عقب یا اگر ضربه یه خورده از بغل وارد بشه، پاشنه پای موافق رو کمی به سمت بیرون میچرخونیم که باعث بشه کل بدن بیاد پشت ضربه. اون اومدن داخل سرشونه و چرخش لگن رو هم که داریم به این شکل. حالا اگرم نخواستیم پا رو بچرخونیم، مثلا توی دفاع شخصی مهمه که ما حفظ تعادلمون خیلی خوب باشه. به خاطر همین پا رو محکم توی زمین نگه می‌داریم و با بدنمون فقط ضربه رو اجرا می‌کنیم به این شکل با چرخش سرشونه و لگن به این شکل. خب این از اجرای اصولی و انتقال نیرو با تمام بدن. باید توی تمریناتتون همیشه دقت کنید به این روش اجرا بکنید با وزن بدنتون، با چرخش کل بدنتون، با نیروی تمام بدنتون که توی بدنتون جا بیفته و هر جا خواستید ضربه بزنید با کل بدنتون ضربه بزنید. خب بریم سراغ بخش دوم، تمرین‌های بدنسازی. چند تا تمرین عالی براتون انتخاب کردم که اگر انجامشون بدید نتیجه فوق‌العاده‌ای میدن. با کمترین امکانات میتونید بهترین نتیجه رو بگیرید. آخرین تمرین بهترین تمرینیه که میتونید انجام بدید. پس حتما آموزش رو تا انتها ببینید و دقت کنید که جزئیاتی که میگم رو حتما توی تمرینتون اجرا بکنید. تمرین اولی که انجام میدین، میریم روی حالت شنا سوئدی و سیکن هام رو میذاریم روی زمین، قسمتایی که میخوایم باهاش مشت بزنیم. حالا هم به این حالت هم به این حالت اجرا میکنه رضا. اول رو به دوربین اجرا بکن، حالت مشتاتو ببینن که روی مشت هامون حرکت میکنیم به این شکل. هم سیکن هامون تقویت میشه و هم مچمون برای اجرای ضربه آماده میشه و هم یک تمرین ایزومتریکه که سینه، سرشونه، عضلات میان تنه، کلا عضلات درگیر توی اجرای ضربه مشت رو تقویت میکنه. خب وقتی سیکنمون رو زمینه، میایم روی دو تا سیکن جلویی
بعد برمیگردیم روی 2 تا سکن پایین کامل و بعد حالا برمیگردیم توی حالت خنثی و با یه جهش جاش رو عوض می‌کنیم. اگر مبتدی هستید فقط آروم بردارید بذارید به حالت افقی به این حالت. حالا دوباره میریم روی 2 سکن اصلی، برمیگردیم روی 2 سکن پایین و میایم روی حالت خنثی، دوباره جاش رو عوض می‌کنیم. فقط اگر مبتدی هستید بدون جهش انجام بدید و اگر باز براتون سخت بود میتونید زانوهاتون رو بذارید زمین رو اجرا بکنید. خب به این سمت هم یک بار اجرا بکن. حالا یک مدت که کار کردید، اگر مبتدی هستید که میتونستید به راحتی اجراش بکنید، اول که روی یک جای نرم اجرا بکنید مثل تاتمی یا روی یک قالی که یه خورده نرم باشه، بعد بیاید روی زمین و بعدش میتونید بیاید سراغ اجرا روی تخته. حالا این برای وقتی بود که مبتدی بودید. اگر حرفه‌ای هستید، کار کرده هستید، دستاتون عادت داره، از همون اول میتونید روی تخته این رو اجرا بکنید، روی یک تخته‌ای که یه خورده زبر باشه. به همین حالت حرکت رو اجرا میکنید. حالا ما اینجا 2 تا چوب بزرگ داریم. شما 2 تا چوب به اندازه فقط سیکناتون هم باشه کافیه. حالا با جهش هم اجرا بکن. فقط برای اجرا کردنش با جهش باید به خوبی سکن هاتون رو تقویت کرده باشید. مچتون هم تقویت شده باشه. یعنی اول به صورت ساده اجرا کرده باشید روی زمین و بعد به صورت ساده باز بدون جهش روی چوب اجرا کرده باشید، بعد برید سراغ اجرا با جهش. این تمرین به خوبی سکن هاتون رو تقویت میکنه، مچتون رو تقویت میکنه، آرنج رو تقویت میکنه، عضلات درگیر رو تقویت میکنه. خب بریم سراغ تمرین بعدی، شنا سوئدی. یک تمرین فوق‌العاده است که باعث میشه بتونید ضرباتون رو خیلی با قدرت بهتری اجرا بکنید و حتی با سرعت بهتر. فقط باید به این روشی که میگم اجراش بکنید. اگر مبتدی هستید، توی زاویه رضا شنا برو. شنای ساده رو اجرا بکنید. فقط وقتی میایید بالا، برو شنا رو، وقتی میایید بالا کل بدن رو بکشید بالا. باید پشتتون کش بیاد. کامل دستتون بکشید و بدن رو بیارید بالای بالا. اینطوری عضلات دندانه قدامیتون بهتر درگیر میشن و این عضلات توی موج زدن خیلی کارایی دارن. حالا یک مدت که کار کردید دیگه بعدش میتونید روی مشت اجرا بکنید. اجرا بکن وقتی که توی حالت عادی به راحتی اجرا میکردید. روی مشت اجرا بکنید و باز هم وقتی به این شکل هم براتون راحت شد میتونید با وزنه اجرا بکنید. فقط وقتی اجرا میکنید کل بدن رو بکشید بالا به این شکل. حالا برو با وزنه. از هر وزنه میتونید استفاده کنید. خب وقتی 2 ماه 3 ماه کار کردید، یه مدت کار کردید، به خوبی بدنتون تقویت شد، تاندون هاتون، رباط هاتون، عضلاتتون و روی مشت اذیت نمی‌شدید، میتونید بیاید سراغ اجرا با حالا جهش و روال‌های دیگه‌ای که برای افراد حرفه‌ای میگم. حداقل باید 2 3 ماه کار بکنید که مفاصلتون عادت بکنن، عضلاتتون تقویت بشن که آسیب نبینید. خب حالا توی بعد حرفه‌ای با جهش اجراش می‌کنیم. اول یه مدت به این شکل. اگر اینطوری تمرین داشتید و این توی تمریناتتون بوده یا در کل با این برنامه کار کردید و حرفه‌ای‌تر شدید، حالا روی چوب اجرا بکنید. همون چوبی که توی تمرین اول بهتون گفتم. جهشتون خیلی زیاد نباشه. به این شکل کافیه. با مشت اجرا بکنید. فقط مشتتون رو توی یک حالت نذارید. هم افقی بذارید هم عمودی. عمودی هم اجرا بکن. به این شکل که کامل سیکن هاتون درگیر و تقویت بشه. اون جهشتون هم که تو شنا میخواید بزنید از زاویه 45 که رد شدید توی آرنج اومدید بالا، اینجا اجرا بکنید و از همون پایین خودتون رو پرتاب نکنید بالا که عضلات قدامی بهتر درگیر بشن. حالا این تمرین ها باعث میشدن که عضلات سینه، سرشونه، بازو، حالا عضلات میان تنه، عضلات درگیر تقویت بشن. خب ما میخوایم الان مثلا فشار بیشتری بیاریم روی سرشونه. این تمرین فشار بیشترش روی سینه هست. کافیه که توی شنا حالا همینطوری ساده اجرا بکن. شنای ساده رو کافیه که توی حالت شنا سوئدی ساده دستمون رو یکم بذاریم پایین‌تر و اجرا بکنیم. فشار بیشتر میاد روی سرشونه و سرشونه بیشتر تقویت میشه که حالا این رو روی تخته هم میتونید اجرا بکنید یا میایم از حرکت شنا سرشونه استفاده میکنیم برای تقویتش که بهتر هم نتیجه میده. به این حالت هست. توی قسمت‌های قبل آموزشش دادم. دستام رو به نسبت شنای معمولی جمع‌تر می‌کنیم، بدنمون شکل حدوداً 8 میشه. حالا سرمون رو به وسط دستامون نزدیک می‌کنیم و برمیگردیم. خب این حالت سادهش هست. حالا رو مشتم میتونید اجراش بکنید که نتیجه بهتری بده. سرتون مماس با زمین بشه، یکم به زمین آروم بگیره، موهاتون اینا عیب نداره، ولی برید تا نزدیک زمین که به خوبی فشار بیاد. حالا همین رو میتونید با جهش‌های کوتاه هم اجرا بکنید. اگر حرفه‌ای هستید. اگر مبتدی هستید که
باید یه مدت همونطور که برای شنا گفتم ساده کار بکنید و بعد بیاید سراغ اجرا با جهش. خب این تمرین هم به خوبی سرشونه رو برای اجرای ضربه تقویت میکنه و بسیار عالی. حالا اگر حرفه‌ای هستید، اگر مبتدی هستید همون شنای معمولی و این شنا کبرا رو انجام بدید. اگر حرفه‌ای هستید میتونید به جای شناهای قبلی یا اینکه در کنارشون استفاده کنید برای نتیجه گیری بهتر از شنای شاه کبرا استفاده کنید که ترکیب شنا سرشونه و شنای کبراست. اجرا بکن. به این شکل توی قسمت‌های قبل آموزشش دادم، میتونید برید ببینید چند تا تمرین فوق‌العاده رو آموزش دادم. حالا این رو میتونید برای نتیجه گیری عالی، حالا رضا با کف دست اجرا کرد، با مشت روی زمین یا حالا روی تخته‌ای که بهتون گفتم اجرا بکنید که نتیجه بهتری بگیرید. حالا پا رو بیار نزدیک‌تر خورده. برو. اینجا به نسبت حالت عادی شنای سرشونه‌تون یکم پاهاتون بازتر میشه، چون می‌خواید برید توی حالت کبرا یه خورده پاهاتون بازتر میشه، هیچ ایرادی نداره و این زاویه ما بین بدنتون و پاهاتون رو میتونید هی تغییر بدید که حالا درگیری عضلات رو متفاوت بکنه. برای عضلات میان تنه، عضلات پاتون، برای وزنتون که میاد روی دستاتون، هر چقدر پاهاتون نزدیکتر بشه وزنتون بیشتر میفته رو دستاتون و حرکت سخت‌تر میشه. خب حالا به این شکل هم میتونید تمرین بکنید. اما اگر میخواید که باز فشار خیلی خوبی بیارید و بدنتون نمیکشه این حرکت رو مثلا بتونید به خوبی اجرا بکنید، میتونید از شنای شیب منفی اینجا استفاده بکنید که هم سینه رو خیلی خوب درگیر میکنه و هم درگیری سرشونه رو بیشتر میکنه. خب بردار استپا رو بذار برای اجرات. تخته رو بذار و اجرا بکن. پاهاتون رو بذارید روی جسم و بذارید جلوتر. خب به این شکل این شنا شیب منفیه. حالا اگر مبتدی هستید که مثلا نمیتونید روی مشت اجرا بکنید، اذیت میشید، به صورتی که به صورت ساده اجرا بکنید، فقط بدنتون رو کامل بکشید بالا اومد. اگر دیگه کار کرده بودید و اذیت نمیشدید روی مشت، هر چقدر بدن رو به خوبی بکشید بالا نتیجه بهتری میگیرید. خب حالا اینجا هم توی حالت مختلف مشت شنا برید. به این حالت هم دستتو بذارید، یکی دو تا برو. به این حالت هم بذارید که به خوبی سکناتون درگیر بشه. کامل بدن رو بکشید. خب به این شکل این تمرین هم به خوبی سینه و سرشونتون رو درگیر میکنه. حالا یک تمرین فوق العاده هم اختصاصی برای عضله میان تنه بهتون میدم که نتیجه فوق العاده میده. خب اینا رو بذار اون طرف. یک نوع کرانچ هست که دراز بکش اجرا بکن. بالا تنتون رو از زمین جدا میکنید، پاهاتون رو هم از زمین جدا میکنید. به این حالت. حالا با اجرای ضربه مشت به صورت ضربدری دست‌ها و پاهاتون رو به این شکل به هم میرسونید. بدنتون میاد بالا، پاتون هم میاد بالا. ضربه دستتون رو میکشید به سمت پا. حالا برای حالت مبتدی به این شکل اجرا کنید و اگر یه خورده تمرین کردید، کار کرده هستید یا نه یه مدت تمرین کردید براتون ساده شد، دیگه با وزنه که سخت‌تر بشه. اینجا چون تمرینمون شبیه سازی شده به ضربه مشت و هم داریم ضربه میزنیم هم داریم عضلات رو درگیر میکنیم توی تمرین، خیلی نتیجه عالی میده این تمرینمون. برو به این شکل. 1 2 1 2. خب این تمرین هم فوق العاده است. هر چقدر بتونید با سرعت بالا اجراش بکنید نتیجه بهتری میگیرید. و اما میرسیم به تمرین آخرمون که گفتم بهترین نوع تمرینه. تمرین آخرمون اجرای همون ضربه های مشت با استفاده از کش و دمبل. حالا این تمرین فقط برای افرادی هست که ضربه رو یاد گرفتن، به خوبی توی بدنشون جا افتاده. اگر به خوبی کار نکردید، ضربه توی بدنتون جا نیفتاده، شما نباید بیاید سراغ این تمرین. اول باید ساده وایسید، کار بکنید، توی بدنتون جا بیفته و بتونید به صورت اصولی اجرا بکنید و بعد بیاید سراغ این تمرین که حداقل باید 4-5 ماه ضربه ها رو تمرین کرده باشید که عالی توی بدنتون جا افتاده باشه. خب حالا وقتی میخواید از کش و دمبل استفاده بکنید توی این تمرین، باید به مرور از کش های قوی تر استفاده کنید و دمبل های سنگین تر که آسیب نبینید و مفاصلتون به خوبی تقویت بشن، سازگار بشن. بهتره از کش استفاده کنید. حالا میتونید در کنار کش برای نتیجه گیری بهتر از دمبل هم استفاده بکنید، چون کش دقیقاً توی
دامنه اجرای ضربه فشار میاره نتیجه بهتری میده. در کنارش اگر از وزن هم استفاده بکنی نتیجه بهتری میده. اگر حالا کش در دسترستون نبوده از وزن دیگه کلا استفاده بکنید. خب مثلا ضربه مشت مستقیم رو میاد کش رو به یک جای متصل میکنید یا میتونید حتی بندازید پشت بدن خودتون. حالا من میگیرم که بهتر ببینید. خب اول مشت به صورت مستقیم اجرا میکنیم، صاف به روبروی صورت خودمون. کش رو مثلا میایم در راستای سرشونمون متصل میکنیم به یک جای. اجرا بکن به این شکل. حالا بعدش مثلا میخوایم مشت برای قسمت سر بزنیم، یکم کش رو به یک قسمت پایینتری متصل میکنیم. حالا برای بالای سر اجرا بکن به این شکل. حالا برای پایین اجرا بکن، کش رو میاریم بالا که دقیقاً عضلات درگیر توی اجرا توی اون زاویه به خوبی درگیر و تقویت بشن. حالا اگر این شرایط رو نداشتید که مثلا کش رو به جای متصل کنید، همین که بندازید دور بدنتون و به این شکل اجرا بکنید، اجرا بکن توی هر چند تا زاویه. برای ضربه‌های مختلف همینطوریه. این برای ضربه‌های مشت مستقیمه، برای هوک، برای مواشی سوکی، برای شیتا سوکی، همه به همین حالته. ضربه‌های مشت به بالا بزن، بالای سرت. خب برای پایین بزن به این حالت. به این صورت هم میتونید اجرا بکنید، ولی اونطوری میتونید فشار متمرکزتر بیارید. با دمبل هم باز به همین صورت. فقط یک نکته طلایی داره اجرای این تمرینات. ضربه‌های مشت رو تو اجرا بکن. خب فقط توی دمبل‌ها شما نباید تا مثلا بیشتر از 5 کیلو دیگه وزن انتخاب بکنید که مفاصلتون آسیب نبینن. از مثلا نیم کیلو 1 کیلو شروع بکنید، به مرور هی سنگین‌ترش کنید دیگه تا نهایتاً به 5 کیلو برسید. نکته طلایی این تمرین‌ها اینه که اگر می‌خواید سرعت و قدرتتون بالا بره و بتونید ضربه‌های خیلی عالی بزنید، باید 10 ثانیه با نهایت قدرت ضربه‌های مشت رو اجرا بکنید و 60 ثانیه الی 80 ثانیه استراحت بکنید، انرژیتون برگرده و دوباره 10 ثانیه با نهایت سرعت این کار رو انجام بدید. حالا با توجه به سطحتون 10 الی 20 راند میتونه فوق‌العاده باشه انجام این تمرین. آموزش‌های قبلمون رو هم ببینید. در زمینه تقویت ضربه‌ها، تقویت قسمت‌های مختلف بدن آموزش‌های خیلی خوبی گذاشتیم. اگر این محتوا برات مفید بود ممنون میشم که با لایک و نظر دادن از ما حمایت کنید. جاوید باش.